چنه ساده تقریبا از سال 88-89 از زنجان اومدم مشغول کار نونوایی هستیم. سلام حاج عباس برو یه رو دیگه بیا. نیست برو یه رو دیگه بیا. من از سال 88-89 تو این کارم، یعنی از شهرستان اومدیم تهران، بعد الان هم که اومدیم کرج. مال ما دیگه یه جورایی که بابا همون کل شهرمون همشون نونوایی هن دیگه، همه میدونن زنجانه بیشترشون نونوایی هن. ما اومدیم تو این کار خیلی سخت. صبح ساعت 3:30 بلند شی بیای خمیر درست کنی، حتی خدای خودت هم اون موقع بیدار نیست. همزه در رمزت شام بدنم اوی که رجزده این تو آهنه رجز کنی برای بیا باید حفظ کنی؟ حالا چیز مثلا نداری؟ این بطرس مجده میزنی؟ باشه از حراستر بیشتور در آقا آمده زد اینجوری ها
4 5 دقیقه. خب بله. شوف قامشتي كشيده دمزش به عم خالو نه ساده لا 19 نه ساده 75